امشب در 24 نتایج نشست مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با مقامات ارشد جمهوری اسلامی. رافائل گروسی گفته در مراحل حساسی هستیم و وضعیت کنونی پرونده هسته ایران اصلاً رضایت بخش نیست. تلاش تازه آمریکا برای جلوگیری از فروش نفت تحریم شده ایران. بلومبرگ میگه واشنگتن نگران افزایش تلاش تهران برای جذب منابع مالی در جنوب شرق آسیا است. ادامه عملیات ارتش اسرائیل بعد از تصرف گذرگاه رفح. نتانیاهو میگه فشار نظامی بر حماس برای آزادی گروگانها ضروریه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در یک نشست خبری در تهران گفته پیشنهاد جدید به جمهوری اسلامی ارائه کرده تا ایران بتونه گام‌های عملی برای همکاری با آژانس برداره. رافائل گروسی گفته سند امضا شده سال گذشته بین ایران و آژانس کماکان مبنای همکاری مشترک خواهد بود. رئیس سازمان انرژی اتمی ایران هم گفته مذاکرات با گروسی مثبت و سازنده بوده. به گفته محمد اسلامی گفتگوهای فعلی بر حل مشکل مربوط به 2 مکان باقی مانده متمرکزه. این در حالی که به گفته رافائل گروسی در یک دوره طولانی حتی صحبت غیر مستقیم میان دو طرف بر سر مسائل هسته ایران متوقف شده بود. همانطور که می‌دانید ایده بیانیه مشترک سال گذشته این بود که اذعان کنیم که حوزه‌های خاصی وجود دارد که ایران باید در تعدادی از موارد به آنها عمل کند. روندی که شروع شد گام به گام کاهش یافت تا اینکه کاملا متوقف شد و پس از آن در یک دوره طولانی که من برای شما و سایر همکاران در سطح بین‌المللی میتوانم بگویم به جای صحبت مستقیم و رو در رو با همدیگر صحبت با رسانه‌ها و حرف زدن غیر مستقیم در غیاب همدیگر آغاز شد که من آن را به شدت منفی تلقی کردم. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن و حسین علیزاده دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن با ما هستم. با خانم پزشک شروع می‌کنم. از بین حرفای گروسی و مقامات ایرانی میشه دریافت که آیا اصلا به جلو رفتن، همون جایی که هستن ماندن، به عقب رفتن یا فقط زمزمه‌های دیپلماتیک بدون هیچ معنا و مفهوم خاصی؟ من برداشتم اینه که خیلی شاید پیشرفت چندانی رو به جلو نبوده. یعنی به نظر میاد که ایران حداقل تمایل چندانی نداره که دسترسی ها رو بیشتر بکنه و یا مسائل نظارتی رو حل بکنه، بازرسان رو برگردونه، اون بازرسانی که قبلا تعیین شده بودن و همینطور اون دوربین های نظارتی رو به شیوهی که در برجام قرار بوده اجرا بشه بخواد بازگردونه. مسئله 2 سایت هم که هنوز پابرجاست. با توجه به اینکه به فصل انتخابات آمریکا نزدیک میشیم، باز با توجه به سابقه چند سال گذشته حدس میزنم ایران تلاش بکنه که قبل از جلسه آتی شورای حکام یه رفت آمدهایی باشه که اون جلسه هم بگذره و بتونن این ماجرا رو کش بدن تا بعداً ببینن که آیا آقای بایدن قراره بمونه، آیا قراره مذاکراتی باشه و تنظیم بکنن خودشون رو با شرایطی که ممکنه بعد از انتخابات آمریکا پیش بیاد. ولی من لااقل از اون صحبت‌هایی که تا الان اومده بیرون برداشتم این نیست که یه پیشرفت جدی و چشمگیری حاصل شده باشه که مشکلات بین ایران و آژانس رو بتونه به طور جدی حل و فصل بکنه و اون چیزهایی که آقای گروسی دنبالش هست رو به دست بیاره. قبل از اینکه برم سراغ آقای علیزاده میخوام بخشی از صحبت‌های محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران رو هم پخش بکنم که گفته ایران با حسن نیت در برجام مونده و اظهارات خصمانه اسرائیل به گفته او نباید ملاک پیگیری‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره برنامه هسته ایران باشه. اینه که خصمانه ای رو که علیه برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران پایه‌گذاری شده و منشأ اونها صهیونیست‌ها هستند، ما اینها رو بتونیم بیشتر از گذشته و قوی‌تر مراقبت بکنیم که در تعاملات و روابط جمهوری اسلامی ایران و آژانس تاثیرگذار نباشه. این موضوع بسیار حائز اهمیته، چون آنچه که در امپراتوری رسانه‌ای القا میشه و ترویج داده میشه و روایتگری میشه برخواسته از این القاءات هست که رژیم صهیونیستی سردمدار این اقداماته.
آقای علیزاده، خیلی روشنه که دعوای اصلی ایران و جامعه جهانی موضوع سیاسی است بیشتر تا فنی. چقدر فکر میکنید که واقعا آژانس که روی کرده بیشتر فنی داره میتونه گره‌گشا باشه؟ خب من پاسخ شما رو عطف به اظهارات سرکار خانم پزشک بگم که ایشون مقدمات درستی داشتند، ولی نتیجه گیری من با مقدمات هم نظر هستم، اما نتیجه گیری من متفاوت هستش. نتیجه گیری من هستش که ببینید فضایی که الان میبینیم فضای تنگ و تروش و حمله و تهاجم نیستش. یه زمانی بودش که وقتی قرار بود شورای حکام تشکیل جلسه بده بسیار فضای تند و تیزی علیه تهران تشکیل می شده. شما نگاه کنید دور گذشته، یعنی اجلاس قبلی شورای حکام امریکا اعلام کرد که ما بیانیه‌ای نمیدیم، یعنی قطعا چیز سندی رو نمیبریم برای اینکه در اونجا محکوم کنیم که ایران تخلف کرده و کوتاهی کرده و همون فضا الان هم حاکم هستش. ببینید الان سفر آقای کوروسی در شرایط اتفاق میفته که 3 فاکتور در نگاه تهران وجود داره. 3 فاکتور رو باید در نظر بگیریم. یکی اینکه خب اجلاس قریب الوقوع شورای حکام در پیش خواهد بود. دومی که انتخابات امریکا در پیش است و گمان زنی ها این هستش که احتمال دارد آقای ترامپ بازگردد. بنابراین اگر او بازگردد و ایران پرونده هسته‌ای خودش رو یه سر و سامانی نداده باشه، خب با یک فشار سنگینی از طرف آقای ترامپ مواجه خواهد شد. همینجاست که گمان زنی می شود این گونه سفرها و تماس‌هایی که عبداللهیان با آقای بورل داشته برای احیای برجام است. حالا از من نپرسید آیا برجام قابل احیای است یا قابل احیا نیست، اون بحث دیگه ایه. ولی الان بحث این که به یه چیزی به اسم حالا تحت عنوان برجام برسید. پس نکته دوم مسئله انتخابات آتی آمریکاست که اگر آقای ترامپ برگزیده بشه برای تهران بسیار سخت خواهد بود. و نکته سومی هم در نظر بگیرید که در اخبار ما داشتیم جسته گریخته که مذاکرات پنهانی بین تهران و واشنگتن در جریان بوده است در عمان. این رو هم فراموش نکنید. خب چه چیزی در عمان داشته مذاکره می شده؟ خب تلقی عمومی آن زمان این بوده که خب برای بحث غزه بوده. بله قطعا بحث غزه در عمان مورد مذاکره قرار، کنترل حوثی‌ها در عمان مورد مذاکره، ولی همه اینها باز برمیگرده به پرونده هسته‌ای که فراموش شده. پرونده هسته‌ای یکی به دلیل جنگ اوکراین و یکی به دلیل جنگ غزه کلا فراموش شده و امریکا ملتفت هستش که این پرونده نباید اینطور بی سر و سامان باشه. خب بنابراین این 6 ماه باقی مونده برای دولت آقای بایدن مغتنم است. از نگاه تهران هم این 6 ماه مغتنم است که یک بدبستانی این وسط صورت بپذیره. حالا این بدبستان در چه حد و در چه اندازه‌ای باشه ما هنوز اطلاعی نداریم. آقای کوروسی گفته که من با ایده هایی رفتم تهران، ایده ها قابل تحقق باشه قابل تحقق نباشه نمیدونم، ولی فضای کلی که میبینیم از نشست قبلی تا نشست آتی فضای تنش نیست. از این رو میشود نتیجه گرفتش که فضا به نسبه مثبت هستش. فضای گفتمانی که بین دو طرف هسته، بین ایران و آژانس و در واقع با ایالات متحده یه گفتگویی پشت پرده‌ای داره اتفاق میفته. چند و چون اون برای ما بسیار چندان روشن نیست. ممنونم از هر دوی شما، فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل و حسین علیزاده تحلیلگر مسائل بین‌الملل. بلومبرگ میگه آمریکا هیئتی رو به سنگاپور و مالزی فرستاده تا اجرای تحریم‌ها علیه نفت ایران رو تشدید و از فعالیت‌های غیرقانونی روسیه در این کشورها برای ادامه جنگ علیه اوکراین جلوگیری کنه. بر اساس ارزیابی مقامات آمریکایی، تلاش‌های ایران و گروه‌های نیابتیش برای جمع‌آوری پول از جنوب شرق آسیا به ویژه در مالزی و در مواردی از طریق سازمان‌های خیریه به صورت نگران کننده افزایش یافته. در همین حال رویترز به نقل از یک مقام خزانه‌داری آمریکا میگه واشنگتن معتقد تهران از شرکت‌های مستقر در مالزی برای جابجا کردن نفت استفاده میکنه. این مقام گفته واشنگتن در تلاش از تبدیل شدن مالزی به محلی برای جمع‌آوری کمک‌های مالی برای حماس و جابجایی پول برای چنین گروه‌های جلوگیری کنه.
ایمان ناصری مدیر بخش خاورمیانه شرکت FGE و مشاور بازار نفت از دبی با ماست. آقای ناصری، چطور هستش که اینقدر به صورت فزاینده به نظر میرسه که دارن از جاهایی مثل مالزی استفاده میکنن؟ بله، من باید یادآوری بکنم که مالزی از شروع تحریم هایی که آقای ترامپ بر علیه صادرات نفت ایران گذاشت نقش خیلی کلیدی رو در فروش و در واقع جابجایی نفت ایران در انتقالش به چین که یکی از اصلی ترین و در آسیا میشه گفت تنها بازار نفت ایران هست بازی میکرده و این در واقع بر خیلی ها پوشیده نبوده این موضوع که در واقع در تنگه ملکه در مالزی جایی هستش که این نفت ها جابجا میشه و به کشتی های خریدارای آسیایی و چینی تحویل داده میشه. بنابراین این موضوع جدید نیست. من فکر میکنم که در واقع بحث یک مقدار فشار گذاشتن روی ایران یا اگر نخواهیم بگیم که در واقع افزایش فشار واقعی بر خریداران و در بازار نفت صادراتی ایران باشه، میشه گفتش که در واقع شاید برای سیاست داخلی امریکا و بحث‌های به اصطلاح مرتبط با جنگ غزه و کمپین اسرائیل این موضوع رو آورده شده و الا در واقعیت یکی از شاهراهای اصلی صادرات نفت ایران به چین همین مالزی بوده و همراه حالا کشورهای در خلیج فارس همچون عمان، پاکستان و عراق. چطور اینقدر طول کشیده تا به این جمع‌بندی برسن؟ بحث امروز و دیروز الان سال‌هاست تحریم‌های نفتی سنگینی متوجه ایران هست. تقریبا همه هم میدونن که بخش قابل توجهی از صادرات نفت ایران به آسیا هست، عمدتاً به چین و جای تعجب زیادی شاید نمیداشت که از کریدورهای مثل مالزی استفاده کنن. چرا اینقدر طول کشید تا برن سراغ مالزی؟ ببینید، همین که خدمت شما عرض کردم دیگه، اگه شما حتی آمار رسمی صادرات به اصطلاح نفت یا واردات نفت از مالزی به چین رو در آمار چین نگاه بکنید، سالیان ساله که خرید چین از مالزی به مراتب بالاتر از تولید رسمی و غیر رسمی نفت در مالزی بوده. یعنی این ساده ترین نتیجه گیری که هر کسی میتونه بکنه این هستش که بشکه‌های غیر مالزیایی داره به عنوان نفت مالزیایی فروخته میشه که البته این تلفیق از نفت ونزوئلا و نفت ایران بوده همیشه که به اسم نفت مالزیایی میرفته. بنابراین این به نظر من فقط در واقع یک رویکرد سیاسی هستش، یک و اینم یادمون نره که این نفت ها چه قبل چه الان که این مطرح شده همیشه تحت تحریم بوده و در واقع همین الان هم با رفتن به مالزی و باش صحبت کردن چیزی حل نمیشه. در واقع نکته اصلی به دنبال کردن اون محموله ها و اثبات این که این محموله نفتی بجز نفت مالزیایی هستش و اسنادش غیر رسمی هست و اونجاست که در واقع خیلی معتقدن که هنوز اون خواست امریکا در پیگیری و اجرای تحریم‌های بسیار شدیدی که وجود داره 5-6 سال علیه ایران شاید هنوز پیگیری نشده و الان فقط در واقع این اسمن میشه گفت افزایش فشار هست، ولی در عمل باید دید که چقدر پیگیری خواهد شد و رهگیری خواهد شد این محمول‌ها برای پیدا کردن اینکه واقعا نفت مالزیایی هستش یا خیر. ممنونم. ایمان ناصری مدیر بخش خاورمیانه شرکت FGE و مشاور بازار نفت از دبی. سفر روز یکشنبه نیچروان بارزانی رئیس اقلیم کردستان عراق به تهران و دیدارش با رهبر جمهوری اسلامی توجه زیادی رو جلب کرده. گفته شده توافقات امنیتی ایران و عراق و موضوع گروه‌های کرد مخالف جمهوری اسلامی از موضوعات مذاکرات دو طرف بودند. آقای بارزانی در صفحه اکسش نوشته به دیدار رهبر معظم جمهوری اسلامی ایران آیت الله العظما سید علی خامنه‌ای در تهران شرفیاب شدم و در این نشست بر آمادگی و تمایل عراق و اقلیم کردستان جهت پیشبرد روابط همه‌جانبه با جمهوری اسلامی ایران تاکید شده. ادبیات او در این پیام موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشته. کامران متین استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما. آقای متین، میفهمم که بالاخره در عرف دیپلماتیک
در قامت یک مقام رسمی کشور رفته در کشور دیگری سفر کرده، با رئیس اون حکومت هم دیدار کرده. شاید خیلی ها این رو حالا توجیه بکنن، تازه اون هم جای سوال داره، ولی چرا ادبیات این چنینی، این ادبیات به نظر میاد خیلی ها رو متعجب کرده؟ شاید بهترین فرد برای پاسخ به این سوال خود آقای بارزانی باشن، ولی خب واقعیت این است که آقای بارزانی، نچیروان بارزانی و حزب مطبوعش رابطه خیلی طولانی و دیرینه‌ای با جمهوری اسلامی داشتن. از همون آغاز به اصطلاح دوران بعد از انقلاب، حتی در یکی دو سال اول بعد از انقلاب همدوش سپاه پاسداران علیه نیروهای اپوزیسیون کرد ایرانی جنگیدن. ولی خب در یکی دو دهه اخیر با توجه به اینکه اقلیم کردستان عراق و مناطق تحت نفوذ حزب دموکرات کردستان عراق مرزهای بیشتری با ترکیه دارن، روابط اونها با ترکیه به لحاظ بازرگانی و امنیتی تعمیق‌تر شده و به نوعی اون نزدیکی یا وابستگی گذشته رو کمتر داشتن به جمهوری اسلامی. ولی یک سری تحولاتی در عراق و کردستان عراق رخ داده که باعث شده، به نظر میرسه که باعث شده که آقای بارزانی هم به نمایندگی از حکومت اقلیم و هم به عنوان یکی از رهبران اصلی حزب دموکرات کردستان عراق در جمهوری اسلامی بیاد و این به اصطلاح به این نحو صحبت بکنه. به احتمال زیاد به این دلیل هست که میخوان جمهوری اسلامی رو راضی بکنن که بر دولت مرکزی عراق فشار بیاره که یک سری تغییراتی که در قوانین مربوط به انتخابات در اقلیم کردستان عراق که این شورای عالی انتخابات عراق تغییر داده، این رو به اصطلاح لغو بکنن یا حداقل انتخابات آتی در اقلیم کردستان عراق رو به تعویق بندازن که بتونن روی این مسئله بیشتر با دولت مرکزی عراق حرف بزنن و مذاکره بکنن. یعنی در واقع تصورتون اینه که میخوان از نفوذ ایران احتمالاً روی اتحادیه میهنی کردستان استفاده بکنن برای تغییر در انتخابات؟ من از جزئیات این گفتگوهاشون خبر ندارم، ولی حدس من این است که اونها میخوان که جمهوری اسلامی روی دولت مرکزی عراق که بالاخره شیعیان نزدیک به جمهوری اسلامی درش دست بالا رو دارن تاثیرگذاری بکنه، چون اون شورای عالی انتخابات عراق هست که سهمیه اقلیت‌های غیر کرد در اقلیم کردستان عراق که 11 کرسی رو به طور سنتی در پارلمان کردستان عراق داشتن رو لغو کرده و چون این کرسی‌ها و نمایندگان این اقلیت‌ها، آسوری‌ها، ارمنی‌ها و ترکمن‌ها به حزب دموکرات کردستان عراق خیلی نزدیک بودن، این 11 کرسی به نوعی امکان اینکه حزب دموکرات کردستان عراق اکثریت قاطعی رو در مجلس کردستان عراق داشته باشه بهش میداد و با لغو این کرسی‌ها و انتخابات پیش رو خب به لحاظ سیاسی این به ضرر حزب دموکرات کردستان عراق بوده و اونها میخوان که به نوعی حالا روی این مسئله با دولت مرکزی عراق حرف بزنن، شاید بتونن این سهمیه رو برگردونن، چون این رو منافی به اصطلاح استقلال عمل حکومت اقلیم کردستان عراق که طبق قانون اساسی بعد از 2003 بعد از جنگ 2003 که در واقع عراق رو یک دولت فدرال تلقی میکنه و کردستان عراق یک حکومت فدرال منطقه‌ای رو داره، این رو در واقع منافی این اختیارات میدونن. همین الان هم نگرانی‌های زیادی در مورد گروه‌های کرد مستقر در اقلیم کردستان وجود داره. هر از گاهی جمهوری اسلامی حتی راکت پرانی میکنه به داخل خاک اقلیم کردستان. زمزمه‌هایی هستش که دولت محلی داره فشار میاره بر این گروه‌ها در مورد جغرافیایی که در اون حضور دارن. حالا وقتی یک پیام این چنینی با چنین ادبیاتی میشنویم از رهبران اقلیم کردستان، به نظرتون چه معنایی میتونه داشته باشه برای این احزاب کرد مستقر در اونجا؟ احزاب اپوزیسیون کرد ایرانی که در کردستان عراق مستقر هستند، البته نه همشون، منهای حزب حیات آزاد کردستان پژاک که پایگاهاش در جاهایی هست، در کوهستان‌هایی هست که اصولاً دولت اقلیم کردستان عراق کنترلی بر این جاها نداره، بر این مناطق. ولی اون احزاب دیگر که در مناطقی هستن که تحت کنترل حکومت اقلیم کردستان عراق هست، در این حدود 30 سالی که اونجا هستن مدام گفتن که اونها نمیخوان باعث دردسر برای حکومت اقلیم بشن. به این دلیل هم فعالیت‌های نظامیشون رو علیه جمهوری اسلامی از خاک کردستان عراق متوقف کردن و حداقل در تبلیغات علنیشون معتقد هستن که حکومت اقلیم کردستان عراق مثل هر حکومتی دارای یک سری روابط بیرونی و خارجی هست، روابط دیپلماتیک و تجاری هست و به تبع اون رفتار این حکومت با جمهوری اسلامی و دیگر حکومت‌های منطقه
به اصطلاح مبادی منافع این احزاب و حکومت اقلیم کردستان عراق هست، یعنی احزاب حاکم در کردستان عراق. ولی خب این که در داخل واقعا خودشون چقدر از این عربیات راضی هستن من نمیدونم، ولی مشکل اصلی از نظر اونها این هست که در واقع جمهوری اسلامی بخواد از این نیاز حکومت اقلیم کردستان عراق یا حزب دموکرات کردستان عراق به کمک جمهوری اسلامی در رابطه با این مسائلی که عرض کردم استفاده بکنه که فشار رو روی احزاب اپوزیسیون کرد ایرانی که در اونجا هستن بیشتر بکنه. ولی من فکر میکنم که این به اصطلاح اعمال نفوذ جمهوری اسلامی میتونه محدودیتی داشته باشه، چرا که حزب دموکرات کردستان عراق همچنان که گفتم میتونه از نزدیکیش با ترکیه استفاده بکنه و به نوعی یک موازنه بین میزان نفوذ ترکیه و جمهوری اسلامی در منطقه ایجاد بکنه و به خصوص که این سفر آقای بارزانی متعاقب سفر آقای اردوغان به اربیل هست و من فکر میکنم جمهوری اسلامی نگران افزایش نفوذ ترکیه در عراق و کردستان عراق هست. به این دلیل تا حد معینی احتمالاً حکومت اقلیم رو تحت فشار خواهد گذاشت در رابطه با احزاب کرد ایرانی، چرا که نمیخواد اونها رو بیشتر به سوی ترکیه در واقع هول بده. ممنونم از شما کامران متین، استاد روابط بین الملل در دانشگاه ساسکس. خواهش میکنم. مجلس عوام کانادا چهارشنبه قرار گرفتن سپاه پاسداران در فهرست گروه‌های تروریستی رو به رأی میذاره. گارنت جنس نماینده حزب محافظه‌کار کانادا به نمایندگی از این حزب این لایحه غیر الزام آور رو به مجلس میبره. او نزدیک به 6 سال پیش هم در اقدامی مشابه موافقت مجلس رو برای گنجاندن نام سپاه در میان گروه‌های تروریستی گرفته بود. آقای جنس در مصاحبه اختصاصی با ایران اینترنشنال به همکارم مهسا مرتضوی گفته میدونه که سپاه پاسداران همین حالا در کانادا فعاله. قطعا من به این مسئله باور دارم و این چیزی است که ما مرتبا از اعضای جامعه ایرانیان کانادا هم میشنویم که تهدیدهای علیه آنها وجود دارد. وابستگان سپاه حضور فعالی در قالب جمع‌آوری کمک مالی و جذب نیرو دارند. این گفته‌ها با گزارش آژانس‌های امنیتی مطابقت دارد که میگویند علیرغم فقدان سفارت راه‌های مختلفی وجود دارد که رژیم ایران تلاش می‌کند تا در امور کانادا مداخله کند و فعالیتش را ادامه بدهد. من به جامعه ایرانیان و سازمان‌های امنیتیمان اعتقاد دارم و به همین دلیل ضروری است که دولت برای تعطیل کردن عملیات سپاه در اینجا در کانادا اقدام کند. ما واقعا همه را تشویق می‌کنیم که با نمایندگان مجلس خود تماس بگیرند و از آنها بخواهند که از طرح فردا در پارلمان و از لایحه 350 برای در فهرست سازمان‌های تروریستی گذاشتن سپاه پاسداران حمایت کنند. من گمان می‌کنم فردا رأیگیری به تصویب برسد، چرا که ما هر سه حزب اپوزیسیون را که اکثریت این مجلس را تشکیل می‌دهند در کنار خود داریم که می‌گویند از این لایحه حمایت خواهند کرد. من مطمئن نیستم که به اتفاق آرا خواهد بود یا اکثریت حزب لیبرال از آن دفاع خواهد کرد یا نه. به هر حال خواهیم دید. حتی ممکن است از طرف کابینه هم رأی ممتنع داده شود. این چیزی است که ما قبلا در مورد مسائل حقوق بشری هم دیده ایم که متاسفانه کابینه از اتخاذ موضع صریح میترسد. اما سوال اصلی این است که بعد از فردا چه اتفاقی میافتد؟ فرض کنید ما رأی لازم را به دست آورده ایم. بعد از آن باید به دولت فشار بیاوریم که در مورد آن اقدام عملی کند. به نظرم این امری بسیار ریاکارانه است که لیبرال ها به گذاشتن نام سپاه در لیست سازمان‌های تروریستی رأی مثبت دادند، اما 6 سال است که هیچ کاری در مورد آن نکردند و حالا دوباره به این کار رأی مثبت بدهند و باز هم کاری نکنند. من فکر می‌کنم این طرح فردا تصویب خواهد شد و پس از آن هم مهم مشارکت جامعه و فشاری است که بعد از آن نتیجه مثبت رأیگیری بر دولت وارد می شود. رئیس شورای عالی داروخانه‌های ایران در واکنش به موضوع تأثیر رعایت حجاب در داروخانه‌ها با سهمیه داری اونها گفته در عرف دنیا هیچ کسی هویت یا اعتقادات فرد رو برای درمان نمی‌پرسه. هادی اخوت پور گفته سلامت بیمار چیزی نیست که به اعتقادات یا شیوه پوشش او گره بخوره. در همین حال روابط عمومی انجمن داروسازان ایران از ارگان‌های غیر مرتبط در ایران خواسته در حوزه سلامت دخالت نکنند. همزمان فرمانده انتظامی کل کشور گفته امروز چادر زنان به عنوان پرچم کشور محسوب میشه. به گفته احمد رضا رادان در موضوع عفاف و حجاب همه شاهدن که به گفته او دشمن تا پشت در خانه‌ها آمده و به دنبال گرفتن چادر از زنانه. فروغ کنانی پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت. توماس خانم کنانی، فقط به نظر دیگه در کوچه و خیابان نیستش که گشت ارشاد آزار و اذیت زنان رو دنبال میکنه، حتی برای خرید دارو هم میبینیم که با مشکل روبرو میشن.
درود بر شما. واقعا به مرحله دردناکی داره میرسه این بررسی در واقع این وضعیتی که جمهوری اسلامی برای مردم ایجاد کرده. بحث دارو و بحث درمان، البته آقای فرزاد باید تاکید کنم بحث جدیدی نیست. خیلی از هموطنان ما میتونن تایید کنن که بیمارستان‌هایی در داخل همین در واقع کشور بوده، همیشه سالهای ساله که اصلا مثلا پوشش چادر توشون اجباری بوده. یعنی شما در نظر بگیرید که کسی وارد فضای درمانی میشه، حالا با استرس بیماری یا همراه بیمار بودن، و بعد اونجا جلوی در بایستی سوال و جواب پس بده بابت نوع پوششش. این در نهایت چیزی رو که به ما نشون میده، در واقع چیزی که به ذهن متبادر میشه اینه که چقدر در واقع جان این مردم، وضعیت سلامت روان اونها و خب طبیعتا سلامت جسم و جانشون برای این حکومت بی‌ارزشه. اونجایی که فکر میکنه اجازه داره اون مبانی غیر مشروع خودش رو که فقط در ذهن خودش در واقع یک مشروعیتی داره و یک لجیتیمیسی رو داره، نه تنها به مردم در حالت عادی در خیابان‌ها تحمیل کنه، بعد تا حتی استفاده کنه از اون نقطه ضعف کسی که درگیر بیماریه و سعی کنه اون رو هم در موقعیتی قرار بده که چون در موضع ضعف قرار داره، بیمار، همراه بیماره، یا الان میبینید همینطور که در این اخباری که منتشر میشه هم قابل مشاهده هست، محتاج به دارو هست. خب طبیعتا باز در یک وضعیت آسیب پذیره در شرایطی قرار بده که اعمال قدرت کنه. ما وقتی داریم راجع به یک حکومت غیر انسانی صحبت میکنیم، تمام اینها مصداق‌هایی هست که به ما نشون میده حتی اگر یک حکومت جناب فرزاد ذره‌ای احساس نزدیکی با مردمش داشته باشه، اصلا احساس نزدیکی نه، ذره‌ای تعلق به مملکتی که در اون حکم روایی میکنه داشته باشه، هیچ کدام از اینها طبیعتاً و قاعدتاً نمیتونه اتفاق بیفته. شما وقتی یک چنین چیزهایی رو میبینید، کاملا طبیعتاً برامون قابل درکه که میبینید مردم میگن که ایران یک کشور اشغال شده است، یک وضعیتیه که ما در واقع هیچ ارتباط عاطفی و ملی بین خودمون و کسانی که در واقع ما رو در تسلط یا بهتره بگم در گروگان خودشون دارند نمیبینیم. ما احساس میکنیم که در واقع گروگان یک حکومتی هستیم و در واقع این جنگی که بین جمهوری اسلامی و مردم وجود داره دیگه فقط یک جنگ عقیدتی هویتی نیست، جنگ هستنه، جنگ بودنه، جنگ بقاه. جمهوری اسلامی میجنگه برای اینکه میدونه اگر میدونه دشمنی به بزرگی مردم ایران داره به خاطر گذشته و به خاطر تاریخچه و به خاطر عملکرد و کارنامه‌اش، و مردم هم باید در این وادی طبیعتاً برای نجات جان خودشون بجنگن. یعنی در واقع به مرحله رسیده که ما با حکومتی که در یک سیستم عادی نرمال بایستی حافظ منافع، حافظ جان ما، حافظ سلامت جسم و روان ما باشه، در حالت جمهوری اسلامی تبدیل شده به دشمن اصلی در تمام اینها. و از همه بدتر زمانی که ما احتیاج داریم پلیس خودش بلای جان ما، این تصاویر رو میشدیم، خودش بلای جان این مردمه، خودش مشکل مردمه، یعنی جایی که شما باید ازش فرار کنید. کادر درمان رو هم به جان مردم دارن میندازن، کادر درمان رو مجبور میکنن که برای اینکه بتونن موقعیت خودشون رو حفظ کنن، مردم رو علیه مردم قرار میدن و اونها رو در مقامی قرار میدن که به جای اینکه کمک کننده به وضعیت عزیزانی باشن که حالا با بحران بیماری طبیعتاً شرایط نرمالی رو تجربه نمی‌کنند، بدتر به حالتی تبدیل بشه که حالا تذکر حجاب بگیرد که هم بسیار از لحاظ شخصیتی ثقیل خب برای هموطنان ما، چه زن و چه مرد، هم در شرایطی هستش که خب به هر حال در روان آسیب پذیر کسی که با بیماری یا با فرد بیمار داره دست و پنجه نرم میکنه، یک خاطره به هر حال منفی بیشتری رو به جا میگذاره. وضعیت بسیار تأسف‌باری که فکر میکنم جز با رفتن جمهوری اسلامی هرگز در واقع درست نخواهد شد در چارچوب این حکومت. ممنونم. فروغ کنعانی، پژوهشگر جامعه شناسی از فرانکفورت. در این هفته‌های گذشته همزمان با برخورد خشن ماموران انتظامی با زنان مخالف حجاب اجباری در ایران، تجمعات زیادی در نقاط مختلف جهان برای اعلام همبستگی با زنان ایرانی و همینطور در اعتراض به احکام زندانیان سیاسی برپا شده. از جمله اینجا در آمریکا، اینجا در استودیو سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و دانشیار دانشگاه هریسبرگ
با ماست. آقای آرام، میدونم که شما هم یک تظاهراتی دارید تشکیل میدید تحت یک سازمان جدیدی، ظاهرا یکم بیشتر به ما بگید در مورد این سازمان. این یک شبکه است به اسم یافیران، در واقع اتحادیه مستقل شهرهایی که توی ایالات مختلف در آمریکا در طی 1.5 سال نزدیک 2 سال گذشته تجمعات و آکسیون‌هایی رو در ایالت‌ها شهرهای خودشون برگزار کردن. تقریبا از 6 نوامبر سال 2022 این شبکه کار خودش رو شروع کرده. یه هماهنگی‌ها و فعالیت‌های پراکنده بین ایالت‌ها و شهرها وجود داشته، ولی این شبکه در واقع اینا رو تونسته هماهنگ بکنه. یه جالب است اشاره کنم که یه ساختار دموکراتیک شفاف غیر ریاستی داره، در واقع فقط یک شبکه است نه یک سازمان سیاسی. این شهرها هر کدومشون مستقلن، هیئت مدیره و گروه‌ها و سازوکار دموکراتیک خودشون رو به صورت محلی تو ایالت مختلف دارن، اما مثل یه هاب پلاگین کردن یا در واقع وصل شدن به این مرکز یا حالا سنتر برای هماهنگی، برای اشتراک تجارب، اشتراک در واقع منابعی که ممکنه بعضی شهرها بعضی نهادها داشته باشن در اختیار هم قرار میدن. در واقع یک سازوکاری هستش که فقط هماهنگ میکنن، مثل در واقع فراخوان توماج رو که در آمریکا این شبکه داد، یا سال گذشته به سالگرد قتل مهسا امینی و امسال هم دوباره برای سالگرد قتل مهسا امینی فراخوان داده. کی هست این فراخوانتون؟ برای سپتامبر هستش، تقریبا 4 ماه دیگه، 14 و 15 سپتامبر، قبل از در واقع همزمان با سالگرد دومین سالگرد قتل مهسا امینی. از نظر ساختاری یکم تشریح میکنید که آیا سازمان غیر انتفاعی، شرکت، نهاد چه شکلی داره کار میکنه؟ سوال خوبیه. هیچ کدوم اینا نیست. در واقع یک شبکه است که هر کدوم این شهرها فقط بهش وصل شدن، اونجا هماهنگی اتفاق میفته. یعنی مثلا ما اگه در نیویورک، در نشویل، در لاس وگاس، در دیویس، در فیلادلفیا، واشنگتن، هر کدوم این نقاط اتفاقی داره میفته، همه در جریان هستیم و اگر میتونیم کار مشترکی با هم انجام بدیم، از اون طریق با هم این هماهنگی ها اتفاق میفته. هیچ سلسله مراتبی وجود نداره، صرفا اونجا یعنی هیئت مدیره یا یک حالت در واقع ریاستی وجود نداره، همه اونجا حق برابر و وزن و رأی برابر دارن که اتفاقا به نظرم خیلی تا الان خوب کار کردن، تجربه موفقی بوده. میگم 2 سال تقریبا داره کار میکنه و این فراخوان‌ها رو در واقع اقدامات مشترک و در واقع در ایالت‌ها و شهرهای مختلف هماهنگ میکنه. اگر هر کدوم از این شهرها امکاناتی دارن برای مسائل مختلف، تجاربشون رو برای مجوز، برای شعارها، برای گرافیک و پوستر و اینا اون چیزایی که اونجا هماهنگ میشه که چه پیامی رو قراره به صورت هماهنگ در آمریکا در واقع این شهرها بدن. خیلی پیش از موقع دعوت کردم، معمولا خوبه چون آدم میتونه خودش رو آماده بکنه برای رفتن به جایی، ولی 4 ماه تقریبا مونده تا سپتامبر، چرا از الان فراخوان دادید؟ در واقع همیشه یه اتفاقاتی تو ایران افتاده یا در رابطه با ایران افتاده و بعد یک تظاهرات و تجمعات و فراخوانایی داده شده. فاصله زمانی معمولا کوتاه بوده. الان در واقع تصمیم بر این شد، خرد جمعی این شهرها و نهادها بر این بوده که در واقع زودتر این اقدام برنامه‌ریزی و سازماندهی بشه. نقش این نهادها تو شهرهاشون موبالایزر یا در واقع بسیجنده، جمع کننده است، یعنی باید از الان براش سازماندهی بشه. الان تظاهرات‌های فلسطین و مرتبط با فلسطین و اسرائیل ما تو جای مختلف می‌بینیم. تمام هدف تظاهرات‌ها تو کشورهای مختلف جلب توجه رسانه‌ها و افکار عمومی و در واقع حکومت‌هاست. بنابراین برای اینا باید برنامه‌ریزی بشه. حالا اینکه چقدر اینا موفقه یا نیست که بحث دیگه است، ولی از الان برای گرفتن مجوز چه نقطه تجمعات اتفاق بیفته، از چه نقطه به چه نقطه حرکت بشه، چه شعارهای هماهنگی داده بشه، چه جوری رسانه‌ها یا در واقع دولت‌های محلی در واقع باهاشون تماس گرفته بشه، همه اینا چیزاییه که اگر زمان براش وجود داشته باشه، پرواکتیو یا به صورت پیشوازش رفتن، برنامه‌ریزی در واقع از جلوتر اگه اتفاق بیفته، کمک میکنه به اثر بخشی اون اقدامات مشترک. ممنونم از شما. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی دانشگاه هریسبرگ اینجا در استودیو با ما.
وزیر دفاع اسرائیل میگه کشورش برای بازگرداندن گروگان‌ها به خانه آماده سازش، اما در غیر این صورت عملیات نظامی به گفته او به تمام نوار غزه گسترش پیدا می‌کنه. یوآف گالانت در بازدید از رفح و ملاقات با فرماندهان ارشد اسرائیل در این منطقه گفته عملیات در رفح تا زمانی ادامه داره که نیروهای حماس در این منطقه نابود بشه یا به گفته او حماس یکی از گروگان‌های اسرائیلی را آزاد کنه. دیروز دستور دادم نیروهای ارتش به منطقه رفح وارد شوند، گذرگاه آنجا را تصرف و عملیات خود را انجام دهند. این عملیات تا زمانی که حماس در رفح و تمام نوار غزه ریشه‌کن نشده یا اولین گروگان آزاد نشود ادامه خواهد یافت. ما حاضریم برای آزادی گروگان‌ها سازش کنیم، اما اگر این گزینه از دست برود عملیات را گسترش خواهیم داد. این اتفاق در سراسر نوار غزه رخ خواهد داد، در جنوب، مرکز و شمال. ما می‌دانیم حماس فقط زبان زور می‌فهمد. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا همراه ما. سمیرا، به نظر میاد پیشتر که موقعی که حماس گفته بود یک طرف این توافق تغییر یافته آتش‌بس رو میپذیره، یک مقدار سردرگمی بود در بین مقامات آمریکایی. آیا الان وضعیت روشن‌تر هست؟ موضعشون چیه در مورد آتش‌بس احتمالی و حمله اسرائیل به رفح؟ وضعیتشون روشن‌تر هست فرداد. اون چیزی که حالا در رسانه ها آمده اینه که متنی که حماس ارائه داده از سوی ایالات متحده و اسرائیل پذیرفتنی نیست. بخشی از اون سردرگمی که داری بهش اشاره می‌کنی و روز دوشنبه رخ داد به اون بیانیه‌ای برمیگرده که از سوی دفتر سیاسی حماس آمد و گفتند که ما بیانیه اسرائیل یا پیشنهادات اسرائیل که 11 روز پیش داده شده بود رو پذیرفتیم. از اینجا به بعد بسیاری تعبیر بر این کردند که در واقع حماس موافقت کرده با اون طرح پیشنهادی اسرائیل و آتش‌بس عملی هست. مردم در غزه به خیابان آمدن، شروع کردن تیر هوایی زدن، همه بسیار خوشحال بودند. اما اتفاقی که افتاد اینه که اون چیزی که حماس ارائه داد همون متن اسرائیل بود، اما یک مقدار زیادی پرانتز باز کرده بود، جملات زیادی آورده بود و تمامی این سردرگمی برمیگشت به اون رویکردی که اسماعیل هنیه و دفتر سیاسی حماس اتخاذ کرده بود در رابطه با پوشش خبر این که ما چگونه داریم با پیشنهادات اسرائیل کنار میایم. اون سردرگمی به نظر میرسه که امروز روز سه‌شنبه اندکی بهتر شده. در کنفرانس خبری وزارت خارجه امروز خب روشن‌تر بود. باز هم البته مثل دیروز هیچ گونه صحبتی راجع به این که موضع آمریکا چه هست انجام نشد، به این خاطر که بخش زیادی از این توافق یا این آتش بس برمیگرده به بحث گروگان‌ها. یعنی در فاز اول که یک آتش بس 6 هفته‌ای قرار هست رخ بده، قراره که یک مقداری گروگان با هم تاق زده بشه. زندانیان فلسطینی رو اسرائیل آزاد بکنه، 33 تن از گروگان‌های اسرائیلی رو هم حماس آزاد بکنه. وقتی که بحث گروگان پیش میاد، ما پیشتر هم از ایالات متحده دیدیم که هر گونه مذاکره‌ای که به گروگان ربط داره یا به جان افراد، به زندگی و آزادی افراد ربط داره رو به شکل عمومی راجعش صحبت نمی‌کنن. این رو هم داریم می‌بینیم وزارت خارجه ایالات متحده داره این گونه باهاش کنار میاد، یعنی بحث رو به گروگان‌ها ربط میده و میگه چون در مرحله حساسی هست و از همیشه الان حساس تره، پس ما راجعش صحبت نمی‌کنیم، نظری نداریم. اما این رو میگن که بسیار امیدوار هستن به اینکه سرانجام یک آتش‌بسی بخواد ایجاد بشه. بریم بخشی از صحبت آقای متیو میلر، سخنگوی وزارت خارجه رو بشنویم. به نظر میرسه که عملیات محدودی انجام شده، اما البته اینم بستگی به اتفاقاتی داره که در آینده میفته. اونها به وضوح گفتن که میخوان یه عملیات نظامی بزرگ اونجا انجام بدن. ما هم این موضوع رو شفاف کردیم که با چنین عملیاتی مخالفیم و البته ما در حال تلاش برای دستیابی به توافقی هستیم که آتش‌بس فوری و آزادی گروگان‌ها رو به ارمغان بیاره. اجازه بدین یک نکته رو روشن کنم و اونم اینه که حماس پیشنهاد آتش‌بس رو نپذیرفت. حماس پاسخ داد و در اون پاسخ چندین پیشنهاد ارائه کرد. این بیانیه‌ای که دیروز صادر شد به معنای پذیرش پیشنهاد نیست که البته اتفاقا بازتاب زیادی هم داشته. چیزی که بیانیه میگفت بازتاب دقیقی از چیزی که اتفاق افتاده نیست. اونها پاسخ دادن، کاری که مردم در یک فرایند مذاکره انجام میدن، اما این به معنای پذیرش نبود. با این حال همانطور که قبلا هم گفتم ما به سختی تلاش میکنیم تا به توافق آتش‌بس برسیم.
فرداد الان در ایالات متحده به نظر میرسه که 3 تا مسئله حداقل روز سه‌شنبه مسائل کلیدی بوده. یکی بحث 2 گذرگاه رفح و کریم شلوم هست. 2 گذرگاهی هست در جنوب غزه که گلوگاه رسوندن کمک‌های بشردوستانه به غزه است. اتفاقی که افتاده اینه که روز دوشنبه اسرائیل بخشی از رفح که در خاک فلسطین مستقر هست رو با بردن تانک گرفت، اونجا رو بست. البته اونطور که آقای میلر میگه سوخت همچنان از گذرگاه رفح میتونه وارد غزه بشه. کریم شلوم هم روز یک شنبه مورد حمله قرار گرفت توسط حماس. 4 سرباز اسرائیلی کشتن. بعد از اون کریم شلوم رو هم بستند. این 2 گذرگاه چون کمک‌های بشردوستانه از اونجا وارد میشه، برای ایالات متحده مهمه که باز باشه. این یک مسئله کلیدی است. بحث دیگر بحث آتش بس است که ایالات متحده مصر هست که انجام بشه، پیش بره، اتفاق بیفته، گروگان‌ها بتونن آزاد بشند. و بحث دیگر هم این بحث هستش که در رفح چه اتفاقی خواهد افتاد. اسرائیل عملیات خودش رو چقدر محدود نگه خواهد داشت. وقتی دستور تخلیه 100,000 نفر داره داده میشه به رفح، ایالات متحده نگرانی داره که عملیات نظامی قرار هست بزرگ باشه. اما اون چیزی که تا الان از سوی اسرائیل دیدیم عملیات کوچک هست. ایالات متحده نمیدونه که آیا اسرائیل میخواد حمله رو وسیع‌تر بکنه، میخواد در همین محدود نگه داره. هنوز روشن نیست. البته که میدونن شاید در به شکل عمومی مسئله اینه که مطرحش نمیکنن. این 3 تا داره پیش میره. بایدن در تلاش هست که بتونه از طریق مذاکراتی هم که با حماس داره بتونه که سرانجام گروگان‌ها رو آزاد بکنه. چندین شهروند آمریکایی هم فرداد بین گروگان‌ها به هر حال هستند. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا همینجا در واشنگتن دی سی. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در پیامی فشار نظامی بر حماس رو برای آزاد کردن گروگان‌ها ضروری خونده. آقای نتانیاهو میگه هدف حماس دیروز از اعلام پذیرفتن توافق پیشنهادی برای آتش‌بس برای جلوگیری از ورود اسرائیل به رفح بوده. دیشب با تایید کابینه جنگ دستور عملیات در رفح را صادر کردم. در عرض چند ساعت نیروهای ما پرچم اسرائیل را در گذرگاه رفح برافراشتند و پرچم حماس را پایین کشیدند. ورود به رفح 2 هدف اصلی این جنگ را دنبال می‌کند: بازگرداندن گروگان‌های ما به خانه و از بین بردن حماس. ما قبلا در آزادسازی گروگان‌ها ثابت کردیم که فشار نظامی بر حماس برای بازگرداندن گروگان‌های ما ضروری است. هدف حماس از پیشنهاد دیروز جلوگیری از ورود نیروهای ما به رفح بود، اما این اتفاق نیفتاد. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، اسرائیلی‌ها هنوز هم نمیگن کاملا نه، به نظر میاد یک دریچه‌ای رو باز گذاشتن. فکر می‌کنید گره کار کجاست که اونها نمیپذیرن توافق رو؟ برای که نتانیاهو همین الان گفت، شما منتشر کردید، چون میگه که ما اگر میرفتیم و پیشنهاد حماس رو میپذیرفتیم دیگه دلیلی نمی بود ما به رفح بریم، ولی چون از اول میخواسته به رفح بره و ما امروز وارد اولین قدمی بود که وارد دوران پسا حماس در غزه شدیم. یعنی بر اساس اون چیزی که تصویر نتانیاهو هست از آینده غزه که کنترل لااقل نظامی، حالا اداری رو بذاریم کنار چون بحث اسم کنترل نظامی و امنیتی منطقه رو میخواد داشته باشه. این چون حاضر نیست که این منطقه رو به دست دولت خودگردان بده، راه حل های دیگری هم دیده نمیشه، اگر هم دیده بشه قبول نمیکنه و اشغال یا تصرف یا تسلط بر گذرگاه رفح که تنها معبر غزه به دنیای خارج اصولا اولین قدم هست، چون این گذرگاه رفح از اینجا نه تنها مواد غذایی و دارویی میاد بلکه مواد استراتژیک هم میاد. یعنی اون چیزی که حماس نیاز داشته برای ساختن تونل ها، تمام وسایل ساختمانی، تکنیکی و غیره همه از اینجا میاد. بنابراین اگر اسرائیل میخواد در آینده کنترل نوار غزه رو در دست بگیره، طبیعیه که کنترل رفح رو باید به دست بگیره و طبیعیه که قبول نکنه اون پیشنهاد حماس دیروز رو، چون اگر اون پیشنهاد رو تمام میکرد بایستی که نوع آتش‌بس رو میپذیرفت. ولی یه چیز دیگه هم هست و اون این که این حرفی رو که هم خبرنگارتون از آمریکا زدن هم خود اسرائیلی ها میگن درسته، این محدوده،
ولی این محدودیت ها خیلی استراتژیکه، یعنی حمله نظامی وسیع نیروی زمینی ارتش اسرائیل نیست، بلکه مناطق سوق الجیشی رو در غزه برش تسلط پیدا خواهد کرد تا بتونه از نظر امنیتی در آینده غزه رو اداره کنه. همه این کارها رو انجام میده به خاطر که حاضر نیست دولت خودگردان فلسطین به غزه برگرده یا نمیتونه دولت خودگردان اون بحثش جداگانه است. بنابراین الان اسرائیل هم کنترل آمدن مواد غذایی و دارویی رو به نوار غزه در دست داره، هم اون گفتی که اون گذرگاه کرم شالوم را باز خواهد کرد که همطور که خبرنگارتون گفت روز یکشنبه بعد از اون حمله حماس به اونجا بسته شد، ولی گفته باز میکنم، یعنی کنترل مواد غذایی را از اونجا در دست خواهد داشت. و اینکه همزمان با این برنامه تخلیه رفح هم داره انجام میده، یعنی اطلاعیه پخش میکنه، SMS میفرسته، بلندگو هست که به مردم بگی که از اینجا برین و اونجا به منطقه المواسی و در حومه خان یونس اونجا اسکان بگیرید، چون اونجا بهتر میتونه کنترلشون بکنه. اینه که ما در حقیقت میشه گفت ما در یه نقطه عطفی برای تصویر آینده غزه وارد شدیم. ممنونم. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. استورمی دنیلز، بازیگر فیلم‌های پورن، ساعتی پیش در جلسه دادگاه ترامپ به عنوان شاهد حاضر شد. رئیس جمهوری سابق آمریکا متهمی که بعد از داشتن رابطه جنسی با استورمی دنیلز قبل از انتخابات با دسیسه چینی مانع از انتشار این خبر شده و در نتیجه انتخابات 2016 روش تأثیر گذاشته. جلسه امروز با حضور خانم دنیلز بارها شاهد بگو مگو بین دادستان و وکلای مدافع بود. آقای ترامپ داشتن رابطه جنسی با خانم دنیلز رو رد کرده، اما استورمی دنیلز در دادگاه جریان آشنایی با ترامپ و داشتن رابطه جنسی با او رو تایید کرده. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، دادستان ایالت نیویورک ترامپ رو متهم به دسیسه چینی برای تاثیر در نتیجه انتخابات کرده. با این حال بیشتر سوالات دادستانی از خانم دنیلز راجع به آشنایی و همین رابطه جنسی بین این دو نفر بوده. شاید داغ‌ترین جلسه دادگاه آقای ترامپ بود امروز 13مین روز از دادگاه ایشون بود، یک ماراتون 6 هفته‌ای که فعلا در هفته سومش هستیم فردا. و خانم استورمی دنیلز، بازیگر پورن و کسی که میگوید با رئیس جمهوری سابق آمریکا دونالد ترامپ رابطه داشته است، شاهد اصلی در جلسه امروز دادگاه بود. خانم استورمی دنیلز مدت‌ها بود که خبرنگاران منتظر بودن که ایشون در دادگاه شهادت بدهد، امروز هم شهادت داد. ما نمیشنویم جریان دادگاه رو و قاضی اجازه نمیدهد که از طریق تلویزیونی پخش بشود، ولی خبرنگاران داخل هستن، توییت میکنن، هر چند وقت یه بار یک چیزی مینویسن و سوالاتی که دادستانی از خانم دنیلز میکرد خیلی گرافیک بود، بیشتر راجع به رابطه آقای ترامپ با خانم دنیلز بود، اینکه چند بار با هم بگو مگو کردند، اینکه خانم دنیلز فکر میکرد آقای ترامپ خیلی بی‌ادب هست. ولی وقتی دادستانی از ایشون پرسید که آیا هیچ وقت دونالد ترامپ ایشون رو وادار به انجام هیچ کاری کرده است، خانم دنیلز خیلی محکم گفت نه. خیلی سریع به نظر می اومد صحبت میکرد و روان راجع به داستان‌هایی که اتفاق افتاده است و آقای ترامپ همه اینها رو رد می‌کند. با این حال داستان اصلی دادگاه همونجور که شما میگویید دسیسه چینی برای عوض کردن نتیجه انتخابات 2016 اصلا معلوم نیست. دادستانی امروز از این سوالاتی که از خانم دنیلز پرسید به چه نتیجه‌ای در نهایت می‌خواست برسه. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. خب برگردیم به خبرهای مربوط به ایران. امیرحسین مقصودلو ملقب به تتلو در آخرین جلسه رسیدگی به اتهاماتش در شعبه 26 دادگاه انقلاب از قاضی به خاطر اشتباهاتی که داشته معذرت خواسته و گفته دلیل تکرار اشتباهاتش این بوده که آموزش مناسبی ندیده. او در مورد اتهام ترویج مواد مخدر گفته قصد داشته برای جوانانی که آلوده به مواد مخدر و الکل هستند جایگزین گیاهی معرفی کنه، اما اشتباه کرده. وکیل این خواننده هم در جلسه دادگاه گفت دولت‌های به گفته او متخاصم برای استفاده ابزاری از افرادی مثل تتلو فرش قرمز پهن کردند. خبرگزاری میزان وابسته به قوه قضاییه نوشته شکایت‌های متعددی علیه مقصودلو ثبت شده که اغلب آنها از سوی نوجوانان زیر 18 سال مطرح شده. مقصودلو با اتهاماتی همچون دایر کردن قمارخانه و سایت شرط بندی و تحریک و ترغیب نسل جوان به انجام جرایم منافی عفت و انحراف جنسی روبروست.
همکارم ماهرخ غلامحسین‌پور اینجا در استودیو با ماست. بیشتر به ما بگو چطور گذشته این جلسه دادگاه. فرداد، وکیل آقای تتلو یک خانم جوانی است محجبه به اسم خانم الهام رحیمی‌فر. عمده اطلاعاتی که ما داریم چه در طول این 2 جلسه دادگاه چه در مورد روند پرونده از طریق مصاحبه‌های مختصریه که این خانم با رسانه‌های داخلی انجام داده. ازش سوال کردن در مورد پیشبینی حکم، گفته که نمیتونه پیشبینی کنه ولی امیدواره با توجه به اظهار ندامت و پشیمانی موکلش به هر حال یه حکمی شایسته که آدم به هر حال پشیمان براش صادر بشه. این دومین جلسه دادگاه بود. در هر 2 جلسه که در شعبه 26 به ریاست قاضی ایمان افشاری که شعبه‌ای هست که معمولا رسیدگی میکنه به پرونده‌های مرتبط با فعالان حقوق زنان یا فعالان مدنی، پایان هر 2 جلسه آقای تتلو این اقبال رو داشت که با خانواده‌اش هم دیدار بکنه، مادرش و خواهرش رو ببینه. خانم رحیمی‌فر در گفتگو با جام جم گفته که موکلش توبه کرده، اشتباه کرده نسبت به اعمالی که یا خلاف اخلاق هست یا به هر حال اگه خلاف اخلاق هم نباشه منافع خاص عمومی یا عفت عمومی است. چه زبانی توبه کرده در زندان، چه به طور عملی توبه کرده و داره به فعالیت‌های هنری و مذهبیش توی زندان ادامه میده. حتی گفته که آقای تتلو شعری در مدح حضرت علی سروده و در واقع خودش هم گفته توضیح داده که دسترسی کامل به محتویات پرونده داره، مشکلی برای ارتباط داشتن با موکلش نداره و همچنین در مورد مواردی که براش نقطه ابهام هست یا سوال هست توی روند دادرسی هم خوشبختانه با استقبال مراجع قضایی و مسئولان پرونده مواجه شده و مشکلی از بابت اینکه بتونه رسیدگی کامل داشته باشه به جریان پرونده نداره. رسانه‌های داخلی امروز بعضیاشون نوشته بودن که این شگرد آقای تتلو هست سرودن این شعر برای حضرت علی برای اینکه بتونه حکمشو کاهش بده. انصاف نیوز از همین خانم سوال کرده که آیا ندامت و پشیمانی میتونه منجر به کاهش حکم بشه برای آقای تتلو که خانم رحیمی‌فر گفته در برخی جرایم احتمال اینکه اظهار ندامت و پشیمانی باعث کاهش حکم بشه هست و من هم امیدوارم که به هر حال دستگاه قضا بپذیره این اظهار ندامت و پشیمانی موکلم رو. خب آقای تتلو با یه لیست خیلی بلند بالا از اتهامات مواجه هست. واقعا با حافظه سپردن خیلی سخت، تولید، توزیع، انتشار، نمیدونم ارسال در واقع محتویات مستهجن و مبتذل از طریق مسیر مثلا کامپیوتری یا مخابراتی در قالب کلیپ و ویدیو، راه اندازی قمارخونه که خودت گفتی، ترغیب و تطمیع و تهدید افراد برای تحصیل یا دستیابی به این محتویات، ترغیب نسل جوان برای انجام جرایم منافی عفت و انحرافات جنسی و اون همونطور که خودت هم توضیح دادی در پاسخ به نماینده دادستان که گفته تو به هر حال مواد مخدر مصرف می‌کردی در مقابل شبکه‌های اجتماعی و این موضوع میتونه به ترویج این موضوع بپردازه با توجه به اینکه غالب مخاطبان تو جوانان و نوجوانان هستن و میتونن تحت تاثیر قرار بگیرن. همون پاسخی رو داد که خودت گفتی که من می‌خواستم جایگزین گیاهی براش معرفی بکنم و اظهار ندامت آقای تتلو مسبوق به سابقه است. فرداد پیش از این هم وقتی که در سال 98 مهاجرت کرد به ترکیه باز اومده بود تو شبکه‌های اجتماعی اظهار ندامت و پشیمانی کرده بود، خطاب به رهبر نوشته بود که امیدوارم منو ببخشه بابت به هر حال تولیداتی که ممکنه در اون به یه نوعی توهین به رهبر یا توهین به سیستم حاکمیت در جمهوری اسلامی باشه. همکارم ماهرخ غلامحسین‌پور، ممنونم. مهمانی متگالا یکی از مراسم‌های مهم در دنیای مد دیشب در موزه متروپولیتن نیویورک برگزار شد. تم مراسم امسال زیبای خفته، بیداری دوباره مد در نظر گرفته شده و اسم رمز پوشش هم باغ زمان با الهام از داستان کوتاه جی جی بالارد با همین عنوانه. در این مراسم شاهد حضور طراحان، مدل‌ها و ستاره‌های هالیوود با لباس‌هایی از طرح گل و گیاه بودیم. تصاویر ببینیم از متگالای 2024 و برنامه رو هم با همون به پایان میبریم.